مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که شب 14 ایول بر اثر دو صدمه در ناحیه اشت و مشچو دو دوچرخه‌ران، یکی 55 ساله و یکی 49 ساله به هلاکت رسیدند. از جمله شب 14 ایول تخمیناً ساعت 21:40 راننده ماشین تمغه مرسدس بنز پولادوف میروور سال تولدش 1992 ساکن جماعت اشت هنگام حرکت در راه همین جماعت از عهده اداره ماشین برآمدن نتوانست و دوچرخه‌ران حمدی اشت نورمتوف محمد علی سال تولدش 1966 را که از کنار راست راه حرکت میکرد پخش نموده از جای حادثه غیب شده است. در نتیجه دوچرخه‌ران نورمتوف از جراحت‌های وزنی جسمانی برداشتش در جای حادثه به هلاکت رسیده است. اینچنین همان شب 14 ایول تخمیناً ساعت 22:00 راننده ماشین تمغه دیول لگانز حاجبای و زمرت سال تولدش 1988 ساکن شهر چارقدران هنگام حرکت در شورای دوشنبه خوجند چنوق در کیلومتر 347 این شورا در حدود ناحیه مشچو از عهده اداره ماشین نبرآمده دوچرخه‌ران میرزایف عبدالرشید سال تولدش 1972 ساکن جماعت پلدارک ناحیه مشچو را که از کنار راست راه حرکت میکرد پخش نموده است. در نتیجه دوچرخه‌ران میرزایف جراحت وزنی جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. هر سال بر اثر صدمه ها در راه‌های تاجیکستان تا 400 نفر به هلاکت رسیده بیش از 1200 تن دیگر معیوب می شوند.